در آسایش اون دیگه انشاءالله که همینطورم هست و امیدوارم که سال جدید همونطور که گفتم سال خوب و موفقیت آمیز و پربار و پربرکت باشه برای هموطنان عزیزمون. انشاءالله که همیشه شاد باشند و سلامت. معین، رمز موفقیت معین این هستش که همواره خودشه. معین همین که هست خودشه. فرنگی ها میگن هامبل، ما میگیم فروتن، ما میگیم خاکی. و معین به راستی با همه محبوبیتش، با همه شهرتش، با میلیون ها هواخواه همچنان همون بچه خوب اصفهان باقی مونده. اولین کار تو کجا شروع کردی با اینجا؟ اولین کار هنری تو کجا شروع کردی؟ والا من مال نجف آباد اصفهان هستم. بله. و در حدود 3 سال 4 سال هر شب در اصفهان می‌خوندیم. یه جایی بود در چهارباغ اصفهان که به اصطلاح بهش گفتن 1001 شب. ما اونجا هر شب برنامه داشتیم. نوجوان بودی دیگه؟ بله. خب دیگه البته اون موقع 7-8 سال بود. بله اونجا بود. هتل شاه عباس بود در اصفهان هم. بله در اصفهان. ولی اولین کار حرفه‌ای که یعنی به گوش بسیاری از هموطنان رسید همون ترانه دوستت دارم، یکی را دوست می‌دارم. چه احساسی داشتی وقتی که این ترانه اینگونه مقبول شد به دل میلیون‌ها هموطن چسبید؟ عرض کنم که من این یکی را دوست می‌دارم و یک شعرش رو همونطور گفتم، یک شعری بود توی کتابی بود که من اون شعر رو پیدا کردم و اون شعر به صورت رمانس به اصطلاح این ملودی گذاشتی بود بعد بر حالت آواز مانند بود و همین دلم می‌خواست که یه آهنگی باشه توی همین گام و تو همین مایه باشه به اصطلاح بتونم اینا رو به هم بچسبونم. خوشبختانه برخورد کردیم با دوست عزیزم آقای مسعود امینی، شاعر خوب. بله. چقدر با احساس. اون شب نشسته بودیم این شعر من به خاکستر نشینی رو دیکته کردم و اینقدر تحت تاثیر این شعر قرار گرفتم اصلا اشک از چشام اومد. آقای امینی هم متوجه شد که بعد این احساس کرد. اصلا متوجه شد. گفت دوست داری؟ گفتم خودت میدونم. خیلی خوب لطف کردن. همون موقع امضا کرد خودش اصلا بدونی که ما روش پول بدیم چیز بدیم. خدا شاهد من گفت مال شما. گفتم آهنگشو خودت من میدونم میدونی که آهنگشو بسازی به اصطلاح همونطور که این یکی را چیز دو شعر رو چیز کردی. گفتم پس دو ماه به من وقت بده. 2 ماه وقت خواست. 2 ماه بعد از 2 ماه اومدم و براش خوندم. خب وقت بهتر از این نمیشه. یعنی آهنگش خودت ساختی؟ بله. باری کله بشو. کجی عزیز دوست می‌دارم و بعدش کعبه هم که شعرش باز آقای مسعود آهنگ خودت بود نه؟ بله. وقتی آهنگ هیت بوده بگفتی فرنگی. اینا رو دیگه با شعرهای آقای امینی. بی‌سرسته آهنگساز هم هستی؟ نه نمیشه بگه آهنگساز ولی خب دیگه رو احساسی که داری از وقتا. کوی جان چه خاطره شیرینی از خیلی کار کردی با معین عزیز، چه خاطره‌ای از معین داری در این آستانه بهار که بگی خاطرات فراوان داری ها؟ راستشه. بعد و خوبش فرق نمیکنه. من صحبت کن. گفتم از بس ماشاءالله این 2 روز داد زده به اون لایت بیاد این طرف، لایت ببر اون بر، آقا اون کار می‌کنه، اون کارو می‌کنه. صداش گرفته. خاطره زیبای من میتونم بگم 18 سال پیش معین جان میومد پیش ما برای ویدئو. دختر من کنم 4-5 سالش بود. بعد معین نمیدونم به چه دلیل با این فارسی حرف می‌زد. بعد پریچه هم بچه بود که بعد دختر من توی 10 روز شروع کرد کلمه‌ای به فارسی گفت. یعنی خدا شاید انگیزه اصلی معین بود این فارسی یاد گرفت، چون ما به زبان ارمنی تو خونه حرف می‌زنیم هیچ فارسی یاد نگرفت. بعد یک دلیل اصلی که این شروع کرد فارسی یاد، بعد معین شروع کرد با خواننده‌های دیگه و فارسی یاد گرفت. خیلی خوشحالم که خب این خاطره بسیار شیرین و خاطره اینه که دختر یه من حسن زبان که فارسی یه
راستی که آقای کجی داره واقعا وقتی کار میکنی باش خسته نمیشه. بله. یعنی پر از اینقدر- اطلاعاته، پر از گرماست. اینقدر خودش شوخ و میگه و میخنده اصلا نمیفهمی که این کار تموم شده. و همیشه لذت بردم و همیشه شاتای خوبی از ما اینجا وقت زیاد نمیخوام بگیریم، هنرمند دیگه هم هستن. صحبت با این شروع کردیم، آغاز کردیم یکی را دوست می‌دارم. خیلی سخته یه خواننده توی این فضا بدون ارکستر، بدون آمادگی قبلی بخونه، اما با این میتونه بخونه. یه خط از اینو بخون. میخوام بهار یکی را دوست می‌دارم. اینقدر سر صدا هست که و این جلو من دو تا کنار تو چه آرومه، چه آرومی کنار من، تو چشمای تو آرومه، چشای بیقرار من. یک آهنگ جدیدیه که بسیار از زیبا. آقای بابک زرین با بسیار زیبا. بسیار. شعر خیلی من خیلی این آقای شعر رو دوست دارم. شعرش مال آقای افشین عبداللهی هست. میگه تو میفهمی که خوشحالم، تو میدونی دلم تنگه، تو میدونی که خواب من کدوم شب هاست که بیرنگه. خیلی کسی جز تو نمیتونه منو عاشق کنه، هم در کسی جز من نمیتونه تو رو عاشق کنه. برگرد کنار تو چه آرومی، چه آرومی کنار. عید شما مبارک، عید شما مبارک، عید شما